دوستان سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز یکی از ملزومات سفری رو میخوام بهتون معرفی کنم. یه لحظه وایسید. دردده گاز 4 سوخته سفری مخصوص کمپینگ. برو که بریم. کوروش هستم و شما یکی از ویدیوهای کانال موتوتوریست رو میبینید. اگه به سفر و یا سفر با موتورسیکلت علاقه‌مند هستید، بهتون پیشنهاد میکنم حتما کانال ما رو دنبال کنید. ما به صورت هفتگی ویلاگ های از سفرمون و نقد و بررسی وسایل سفری و موتورسیکلت میذاریم. دنبال کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. خب دوستان، قبل از اینکه بخوام این گاز رو روشن کنم و طریقه روشن کردنش رو بهتون نشون بدم، میخوام یه خورده در موردش صحبت کنم. این گاز در بازار به اسم مولتی فیول یا همون گاز چند سوخته معروفه. چرا بهش میگن مولتی فیول؟ چون با چند تا سوخت مختلف کار میکنه. بهترین سوخت برای این گاز الکل سفید هست، بعد بنزین سوپر، و اگه این دوتا در دسترس نبود حتی میتونید با نفت هم اینو روشن کنید. روش کارش هم به این صورت: شما سوختی که مد نظرتون هست رو توی این مخزن میریزید که از این خط نباید بیشتر بنزین ریخته بشه یا حالا الکل یا هر سوخت دیگه ای که استفاده میکنید. بعد از اینکه سوخت رو ریختید، حالا من یه خورده بنزین توشه، بعد از اینکه سوخت رو ریختید حدود 10 الی 15 بار باید با این تلمبه اینو تلمبه بزنید تا فشار باد پشت این رگولاتور بیاد و سوخت رو با فشار زیادی به سر شعله منتقل کنه. حالا من میذارم اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 رسیده 14 15 16 17 18 19 20. بعد از اینکه باد زدیم، الان توی مخزنمون بنزین هست و فشار بادم پشتش قرار گرفته. میام این رگولاتور رو نصب میکنم. این رگولاتور صفر شد. وقتی رگولاتور صفر شد میتونید این سرشعله ها رو هم باز کنید. به اقتضای اون ظرفی که میخواید استفاده کنید میتونید سرشعله‌تون هم باز کنید. خب روش کار به چه صورته؟ بعد از اینکه باد زدید و فشار باد به اندازه کافی شد، این قسمت رو که میبینید باید اینجا یه ذره سوخت بریزید، حالا از هر سوختی که مد نظرتون هست، یا الکل هست یا بنزین، و اینو روشن کنید. وقتی که این روشن بشه، این لوله‌ای که اینجا میبینید داغ میشه و بنزینی که وارد این لوله میشه یا الکلی که وارد این لوله میشه در اثر دما داغ میشه و در واقع به گاز تبدیل میشه. سرشعله یه جوری میسوزه که انگار داره گاز مصرف میکنه. حالا من برای روشن کردن هیچ وقت نیومدم راستش بنزین رو بریزم اینجا. همیشه خودشو یه ذره که باز کردم بنزین این زیر قرار میگیره، توی این قسمت گوش کنم، بنزین توی این قسمت قرار میگیره. من یه دونه کبریت میزنم روشن میکنم، یه خورده وای میستم که این لوله داغ بشه و بعد روشنش میکنم که الان من نشونت میدم. ولی قبل از اینکه بخوام اینو روشن کنم اجازه بدید در مورد مزایا و معایب این گاز براتون صحبت کنم. اصلی ترین مزیت این گاز اینه که شما در هر جای دنیا باشید مطمئناً بنزین هست و میتونید اینو روشن کنید. شما هیچ وقت بدون سوخت نخواهید موند، حتی در دور افتاده ترین روستاها، در جایی که اگه کم کرده باشید و خیلی هم حتی دور افتاده باشه، همیشه یه موتورسیکلتی هست که از اون گوشه رد میشه و میتونه به شما یه ذره بنزین بده که شما کارتون را بیفته. مزیت دیگه این گاز اینه که شما اگه اینو خالی کنید میتونید تو هواپیما با خودتون ببرید، ولی گازایی که مثل گازای کووا که مخصوص کوهنوردا هست اونو هیچ وقت نمیذارن شما با خودتون ببرید. نکته بعدی اینه که سوخت این گاز بسیار ارزونه، یعنی شما هر جایی که برید یا الکل سفید بخرید یا بنزین، مطمئنا از گاز کووایی که الان حدود 80-90 تومن شده خیلی به صرف است.
برای کسایی هم که اگه مشکل جا دارن و کوهنورد هستن، یک مدل دیگه مخزن هست از این، یه ذره از این کوچولوتره. این فکر کنم 700 میلی لیتره، اونا 500 میلی لیتره. اگه مشکل جا دارید یا مشکل حمل وزن دارید میتونید از اون مدل استفاده کنید. از معایبش هم اگه بخوام بگم، یکی اینه که سر و صدای این گاز به نظرم خیلی زیاده و این اگه سر و صداش کم بود خیلی خیلی بهتر میشد. نکته دوم از معایبش اینه که البته برای من که با بنزین باهاش کار کردم، یه سری واشر اورینگ داره اینجا و اینجا. این دوتا واشر اورینگ داره توش و بنزین چون خورندگیش بالاست واشر اورینگ رو میخوره و پوسیده میشه و بعد از مثلا هر 4-5 ماه یک بار از اینجا نشتی بنزین خواهید داشت و باید اون اورینگا رو عوض کنید. که از معایبش هم اینه که شاید برای خیلی ها الان هزینه کردن 2 میلیون تومان برای گرفتن این گاز زیاد باشه، ولی به نظر من در دراز مدت خیلی به صرفه. شما با دادن هزینه 2 میلیون تومان اگه این گازو بخرید مطمئنا خیلی به صرفه تره که بخواید از این گازای یک بار مصرف کووا بخرید. مصرف سوختش هم بسیار بسیار پایینه. شما اگه یک بار تا اینجا بنزین رو پر کنید حداقل 2 هفته میتونید مداوم روزی 2 وعده الی 3 وعده از این گاز استفاده کنید و لذت ببرید. یکی از مواردی که باید در مورد این گاز حتما بدونید، حالا شاید برای خیلی‌ها نقطه ضعف باشه و شاید برای خیلی‌ها هم نقطه قوت باشه. سرشعله این گاز خیلی کوچولوئه و شعله‌ای که از این میزنه بیرون به اصطلاح تیزه. خب این خاصیت وقتی که شما بخواید مثلا یک کتری آب رو جوش بیارید خیلی زود جوش میاره، ولی اگه بخواید برنج دم کنید و اصولا ما ایرانی ها خب توی سفر اکثرا ما خودمون مصرف برنج داریم و وقتی برنج رو میذارید دم کنه این انقدر شعله‌اش تیزه همیشه وسط برنج رو میسوزونه. ما برای اینکه این مشکل رو حل کنیم یه دونه شعله پخش کن خریدیم و به سادگی این مشکل رو حل کردیم. خب امیدوارم توضیحات کافی بوده باشه. بریم که گاز رو روشن کنیم و صداشو بشنوید و ببینید که چجوری کار میکنه. خب همونجوری که توضیح دادم، بعد از این که باد زدید من کافی اینو باز کنم. یه ذره که باز کردم یه ذره بنزین از اینجا میاد. اوکی، میبندم و یک کبریت میزنم. اوپا. خب تو این مرحله یه ذره مسلماً دود خواهید داشت که عادیه. باید وایسیم تا این لوله گرم بشه. به اون مرحله‌ای که رسید داره خاموش میشه من میتونم شیر بنزین رو باز کنم. فعلا مونده. اوکی، داره زورای آخرش میزنه. حالا شانس شما چقدر زیاد شد، همیشه خیلی زودتر این اتفاق میافتاد که بتونم روشنش کنم. ظاهرا بنزینش زیاد شد. خب منم میتونم بازش کنم. بازش میکنم. یه خود زمان میبره که این لوله گرم بشه و اون شعله آبیه رو بهتون بده. خب من خود بازش رو زیاد میکنم. بعد چند دقیقه که لوله نازل بنزین داغ شد یک شعله آبی خوشگلی به ما میده و میتونید ازش استفاده کنید. اینم از این. به به. خب دوستان، اینم از ویدیو نقد و بررسی گاز 4 سوخته. امیدوارم که استفاده کرده باشید. اگر سوالی داشتید لطفاً در بخش کامنت ها برامون بنویسید و من حتما جواب میدم. نکته آخر، شما نمیدونید، آقا یادم افتاد، شما نمیدونید لایک و کامنت شما چقدر به ما انرژی میده. پس لطفاً مثل همیشه برای ما لایک و کامنت بذارید و به ما انرژی بدید. در آخر هم 2 تا ویدیو این گوشه میذارم که شاید به کارتون بیاد و تا ویدیو بعدی روز خوش و روزگارتون خوشتر.